هلو، من نگینم. مرسی که چنل اومدین. من بالاخره بعد از یه ماه برگشتم. این یه ماه خیلی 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 سرم شلوغ بود و نمی‌دونستم که ویدیو درست کنم، نمی‌دونستم که درست استریم کنم یا مثلا اینستام آپدیت کنم، ولی دوباره برگشتم به روال عادی و قرار همه این کار رو دوباره انجام بدم. من نمی‌دونستم که قرار دیسی دوباره یه فیلمی درست کنه درباره قسمتی از سویساید اسکواد. من از اون فیلم سویساید اسکواد خیلی بدم میومد به خاطر جوکرش. من جرد لیتو رو خیلی دوست دارم ولی جوکرش مزخرف بود. فقط هارلی کوینش قشنگ بود که اونم به خاطر مارگو رابیه، ولی خیلی قشنگی شد. ولی الان که فهمیدم که قراره یه فیلم جدید توی همین فوریه بیاد که نمیدونم دقیقا کیه، فکر کنم هفته دیگه است احتمالاً، تصمیم گرفتم تریلرش رو ببینم، چون یکی دوستم تریلرش رو برام فرستاد. تا الان ندیده بودم تریلرش رو و نمیدونستم فیلم قرار بیاد، ولی لحظه‌ای که فهمیدم قرار این فیلم منتشر بشه به خاطر اسکینی بود که فورتنایت داره تو بازی میذاره و من نمیدونستم. الان میخوام تریلرش رو ببینم و با هم ببینیم چیه دقیقا. قبل از اینکه بریم حتما سابسکرایب یادتون نره. خیلی به من کمک کنه، خیلی خوشحالم میکنه. یه دکمه این پایین داره، اونو بزنین، بعد یه زنگوله رو اینطوری تکون بدین، تموم میشه. سابسکرایب کنین. به من خوشحال کنین. حتما لایک و کامنت یادتون نره. برام بنویسین که شما درباره این فیلم چه حسی داشتین و اینا. همین. قبل از اینکه چیز بریم ببینیم فیلم چه شکلیه. تریلر اولش 1 اکتبر اومده که من ندیدم، نمیدونستم که تریلر وجود داره. تریلر دومش هم 9 ژانویه اومده. تقریبا من خیلی وقته که متوجه شدم همچین فیلمی داره میاد. واسه همین بذار زودتر ببینیم. You know what a harlequin is? A harlequin's role is to serve. It's nothing without a master. No one gives two shits who we are beyond that. True shits. یادم رفت. The Joker and I broke up. Aww. I wanted a fresh start. هم Turns بهتر. out I wasn't the only dame in Gotham looking for emancipation. Spectacular news! چقدر استایل هالیکوین خوشگل شده. Who are you guys? Here's the deal, Quinn. You need me! He's after all of us now. güzel خودشه. None of us are walking out of here unless we work together. You gotta be kidding me. Isn't this fun? It's just like a sleepover. We should order pizza. Big Cosmos. چقدر سویجه. I'm the one they should be scared of. Not you. Not Mr. J. Because I'm Harley freaking Quinn. هارلی فریکین کوین. واقعا باید از هارلی بترسم به Who's having جوکر. a good time? Get ready. Oh, you're that psycho chick. I never call a woman a chick. I'll accept broad, lady, woman, and on occasion, bitch. Bitch? What are you talking about, Bitch. anybody? تریلرش خیلی بامزه است. تریلرش من یاد جان ویک میندازه. نمیدونم حالا شما چه شکلی کی دیدین این فیلمو، ولی من چون جان ویک رو تازه دیدم، بعد تریلرش من یاد جان ویک میندازه و قسمتایی از تارنتینو و حتی یاد ددپول. یعنی یه فانی بودنی توش هست، کمدی تلخ انگار مثلا، بعد آهنگا مثلا همه اپراتور. آره خیلی جالب بود. مثل تریلر دومش هم ببینیم بعد دربارش صحبت کنیم. Can I help you? Why, yes, you can. I'm here to report a terrible crime.
And what terrible crime is that? This one. What the fuck. Ah, shit. I told this all wrong. Quick history lesson. This all started when the Joker and I broke up. It was completely mutual. خیلی قشنگ And soon بوده enough, I was back on my بریک اپ feet, کردم. ready to embrace the fierce goddess within. It's oh so quiet. Now that I cut ties with Mr. J, I'm about to learn that a lot of people want me dead. All alone And at the top of that list, خیلی قشنگ بریک اپ کردم. and so peaceful. مشخصه ها. but it turns out that wasn't the only dame in Gotham looking for emancipation. You fall in love. He's after all of us. The kid just robbed him. You betrayed him. You killed his BFF. What? You are so cool. لونگرینش خیلی We're خوشگله. building a case against him. So, unless we all want to die very unpleasant deaths, we're gonna have to work together. Sure. کرو دخترها درست کردن. Psychologically speaking, vengeance rarely brings the catharsis we hope for. Yeah. Are we ready? You blow up fuse. Something cool. Devil cuts loose. So what's the use? Turn it up! Sky kicks in. Devil cuts loose. Blow, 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 blow your fuse. When you fall in love. Oh shit, is that a hyena in a bathtub? I named him Bruce after that hunky Wayne guy. What the fuck? چی بود؟ به نظر میرسه که خیلی فیلم باحالی باید باشه، مثلا که اکشناش خیلی باحاله. این نمیدونم خیلی اکشن، همین که یه دونه شخصیت، یعنی شخصیت اصلیش زنه و اکشنه و خلوچله من خیلی دوست دارم. یعنی اصلا شخصیتش که خلوچل باشه خیلی بیشتر دوست دارم. من هارلی کوین من خیلی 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 دوست دارم. اینجا سه تا لگو دارم ازش. اصلا خیلی حال میکنم با خود شخصیت هارلی کوین. هم خلوچله هم دیوونه است. بعد هرگاه دلش میخواد میکنه و این یه چیزی که این فیلم داره اینه که من فکر میکنم باید جوکر توش باشه، ولی واقعا فیلم نیاز به جوکر نداره و درباره هارلی کوینه. یعنی درباره اینه که بعد از اینکه بریک اپ کرده چه شکلی خودش رو هندل کرده، بعد چی کارا میکنه و خب اینش خیلی برام جذابه. خب چون متفاوتش میکنه. اگه قرار بود دوباره جوکر باشه همون سویساید اسکواد میشد یا کلا میشد درباره جوکر و خیلی کار جالبی کردن که یه فیلم دیگه خود ساختن. امیدوارم واقعا وقتی فیلم اومد بیرون واقعا فیلم خوبی باشه، چون آره من منتظرشم. که مارگارت رابی واقعا شخصیت خوبیه واسه جوکر و واقعا به نظرم تنها شخصیت خوب سویساید اسکواد بود. بقیه شخصیت‌ها به درد لاجرز دیوارا نمیخوردن و خیلی خوشحالم که دارن این قسمت رو تولید میکنن و کاش زودتر متوجه میشدم که دارن میدن این فیلمو بیرون. ولی قبول دارین یه حس و حال اون سایبرپانک بودنه یا مثلا کلا رنگ و رنگ بودن فیلم، اکشن بودنش، اینا باعث میشه که فیلم جذابتر باشه و کلی مخاطب جدید پیدا کنه و امیدوارم شما هم هارلی کوین رو دوست داشته باشین و مثل من باهاش حال کنین. من که خیلی لذت بردم از این فیلم. یه چیزی که درباره این فیلم خیلی جالب بود اون اکشنش بود و اون سویج بودن خود هارلی کوین که داشت نشون میداد. یا مثلا کله رو میذاره جوری به دیوار یا نمیدونم با پاشنه میرفت تو صورت یارو، تو پاش. بعد اصلا انگار که هیچ رولی وجود داشته باشه تو دنیای هارلی که بخواد مثلا جلوشو بگیره یه سری کارا رو نکنه مثلا. بعد اون قیافش رو که عوض کرد خیلی به نظرم جالب شد، چون ما همیشه هارلی کوین رو با موهای بلند و یه طرف آبی یه طرف صورتی می‌دیدیم. البته الان هم همین بوده ولی مدل موهاش عوض شده و مدل لباسش عوض شده و لباسش خیلی بامزه شده بود و یه جوری پانک توری بود. این مدل موشو خیلی حال کردم باهاش نسبت به مدل موهای خیلی قدیمیش
و خب خیلی جالب بود. مرسی که ویدیو ما دیدین. امیدوارم وقتی این فیلم اومد همتون ببینین و خوشتون بیاد و خیلی ناراحتم که مجبوریم 2 ماه صبر کنیم تا کیفیت خیلی خوبش بیاد، چون من خودم حوصله ندارم کیفیت کم ببینم که بدم میاد که این همه فیلم ساختم بعد مثلا پیکسلی ببینی فیلمو، اصلا نمیتونم. و همین بعد 2 ماه وایسام تا فیلمو ببینم. امیدوارم که تو اسپویلر کنین زیر کامنت ها. ولی اگه هر چیز دیگه ای نظرتون هست حتما تو کامنت ها بنویسین. سابسکرایب یادتون نره، لایک یادتون نره، زنگوله رو بزنین و تا ویدیو بعدی بای بای.